سلام. توی این ویدیو قصد داریم در مورد اینکه غذایی که میخوریم چطور بدنمون پردازشش میکنه صحبت کنیم. سوال: وقتی که فرد مبتلا به دیابته و این سیستم به درستی کار نمیکنه چه اتفاقی میفته؟ زمانی که غذایی که حاوی کربوهیدرات هست ما میخوریم، در معده و دستگاه گوارش ما تبدیل به گلوکوز که نوعی قند هست میشه. بدن ما به گلوکوز نیاز داره، چرا که این همون چیزیه که به ما انرژی میده. غذاهای حاوی کربوهیدرات مثل غذاهای نشسته‌ای، شیرین، لبنیات، شیر، میوه، اینا دارای گلوکوز هستن. زمانی که شما اینها رو میخورید، گلوکوز وارد جریان خون میشه. لوزالمعده غده‌ای هستش در زیر و پشت معده. زمانی که شما چیزی میخورید، شروع به ترشح هورمونی به نام انسولین میکنه. انسولین به ما کمک میکنه که انرژی غذایی که میخوریم رو بتونیم دریافت کنیم. جریان خون ما گلوکوز و انسولین رو به هر سلولی که بهش نیاز داره میبره. برای درک بهتر این موضوع اجازه بدین که به سلول‌های ماهیچه‌ای یه نگاه بندازیم. قبل از اون ازتون میخوام که حتما این ویدیو رو لایک کنید و اگر تا الان سابسکرایب نکردید حتما این کانال رو سابسکرایب کنید، کلید زنگوله رو فشار بدید، در شیر و اشتراک گذاری این ویدیو با ما همکاری کنید و در قسمت نظرات اگر سوالی دارید برای ما بنویسید. اگر سوالی ندارید برای حمایت از ما لطفاً یه قلب خوشگل برامون کامنت کنید. در سلول‌های ماهیچه‌ای انسولینه که به گلوکوز اجازه میده تا به سلول‌ها برسه، جایی که میشه از اون برای انرژی استفاده کرد. میشه گفت که انسولین کلیدیه که درب سلول‌ها رو باز میکنه تا گلوکوز بتونه وارد سلول‌ها بشه. به این ترتیب سطح گلوکوز خون کاهش پیدا میکنه. سطح گلوکوز خون میتونه در هر نقطه‌ای توسط کبد افزایش پیدا کنه و گلوکوز اضافی آزاد بشه و با افزایش میزان گلوکوز دوباره لوزالمعده مجبوره که انسولین بیشتری تولید کنه تا با اون گلوکوز از طریق جریان خون به سلول‌ها وارد بشه. بدن با گلوکوز خون در سطح مطلوب بهترین عملکرد داره. اگه گلوکوز خون خیلی بالا بره، این برای بدن اصلا خوشایند نیستش. به طور معمول چرخه‌ای در بدن وجود داره که سطح گلوکوز و انسولین رو متعادل میکنه، اما در برخی افراد این سیستم به درستی کار نمیکنه و فرد مبتلا به دیابت میشه. دو نوع اصلی دیابت وجود داره: دیابت نوع 1 و دیابت نوع 2. در افراد مبتلا به دیابت نوع 1 بدن هیچ انسولینی ترشح نمیکنه. به خاطر نقص در سیستم ایمنی بدنه که به سلول‌های تولید کننده انسولین در پانکراس حمله میشه و اونها رو از بین میبره. هنوز علت دقیقی برای بیماری دیابت نوع 1 وجود نداره. دیابت نوع 1 10% از کل موارد دیابت رو شامل میشه و اغلب در افراد زیر 40 سال این بیماری به وجود میاد. در دیابت نوع 1 مواد غذایی که مصرف میشه تبدیل به گلوکوز میشه، اما انسولین وجود نداره که این گلوکوز رو وارد سلول ها کنه. بنابراین سطح قند خون بالا و بالاتر میره و کلیه ها برای اینکه از شر گلوکوز اضافی راحت بشن دفع ادرار اتفاق میفته. به خاطر همینه که افراد مبتلا به دیابت تمایل زیادی برای رفتن به توالت دارن، مخصوصا اونایی که تازه مبتلا به دیابت شدن یا قند خون بسیار بالایی دارن. از اونجایی که کلیه ها گلوکوز رو از خون تصفیه میکنن، آب زیادی مصرف میکنن و همین موضوع باعث تشنگی زیاد فرد دیابتی میشه. ادرار این افراد حاوی گلوکوز فراوانیه و محیطی رو ایجاد میکنه که در اون رشد باکتری بسیار آسونه. بنابراین ابتلا به برفک یا خارش ناحیه تناسلی بسیار رایجه. در این زمان خون حاوی سطح گلوکوز بالاییه که در این شرایط باکتری‌های زیادی نسبت به حد معمول در زخم‌ها رشد میکنه و ممکنه زخم‌ها دیر التیام پیدا کنه. گلوکوز همچنین میتونه در عدسی جلوی چشم جمع بشه
و باعث کدر شدن اون بشه. این میتونه به این معنا باشه که برخی از افراد دیابتی نوع 1 که بیماری اونها تشخیص داده نشده دچار تاری دید بشن. از اونجایی که گلوکوز نمیتونه وارد سلول ها بشه تا از اون برای انرژی استفاده کنه، احساس خستگی، بیحالی و ناتوانی در انجام کارهای روزانه در فرد پدیدار میشه. بدن به انرژی نیاز داره، ولی چون نتونسته این انرژی رو از گلوکوز دریافت کنه، شروع به تجزیه چربی میکنه و همین امر باعث کاهش وزن شدید در برخی از افراد دیابتی میشه. بنابراین علائم اصلی دیابت نوع 1: تکرر ادرار، تشنگی زیاد، خارش و عفونت در ناحیه تناسلی، دیر التیام یافتن زخم‌ها، تاری دید، خستگی زیاد و کاهش وزن. معمولاً این علائم بعد از چند هفته از ابتلای دیابت خودشون نشون میده و فرد با کنترل و درمان این بیماری با کمک انسولین میتونه این مشکلات رو برطرف کنه. دیابت نوع 2 90% از موارد کل جهان رو شامل میشه. معمولا در رده سنی بالای 40 سال در جمعیت سفیدپوست و بالای 25 سال در جمعیت جنوب آسیا درگیر این بیماری میشه. دیابت نوع 2 میشه گفت کمی از دیابت نوع 1 پیچیده تره. در بدن افراد مبتلا به دیابت نوع 2 انسولین یا ترشح نمیشه یا انسولینی که ترشح میشه به درستی کار نمیکنه. اضافه وزن میتونه علت خوب کار نکردن اون انسولین در بدن بشه، چرا که چربی ها باعث میشه که انسولین به درستی توی بدن کار نکنه. البته این موضوع برای افرادی که چاق هم نیستن ممکنه اتفاق بیفته. غذاهایی که حاوی کربوهیدرات هستن زمانی که افراد مبتلا به دیابت نوع 2 استفاده میکنن باعث بالا رفتن قند خونشون میشه، چرا که اون کربوهیدرات به گلوکوز تبدیل میشه و انسولینی وجود نداره یا به درستی کار نمیکنه که وارد سلول کنه اون گلوکوز رو. پانکراس شروع به تولید انسولین میکنه که این انسولین همراه با گلوکوزه که انرژی بدن رو تامین میکنه. از طریق جریان خون به تمام سلول‌های بدن وارد میشه. گلوکوز همیشه نمیتونه وارد سلول‌ها بشه، چون قفل‌های درهای سلول‌ها بعضی اوقات با رسوبات چربی پر میشه. یعنی انسولین نمیتونه درهای سلول‌ها رو به درستی باز کنه. بنابراین سطح گلوکوز در خون همچنان در حال افزایشه. با وجود اینکه لوزالمعده باز هم انسولین بیشتری تولید میکنه، کارش بیفایده بوده و سطح قند خون در بدن بالاست. در همین حین سلول هایی که به انرژی نیاز شدیدی دارن سیگنال های اضطراری رو به کبد ارسال میکنن تا گلوکوز ذخیره شده رو آزاد کنه و گلوکوز سطح خون همینطور بالا و بالاتر میره و پانکراس انسولین بیشتری تولید میکنه. این کار همینطور ادامه پیدا میکنه تا زمانی که کبد فرسوده میشه و از کار میفته. مثل دیابت نوع 1، دیابت نوع 2 هم علائمی داره: تکرر ادرار، تشنگی زیاد، عفونت و خارش دستگاه تناسلی، تاری دید، دیر التیام یافتن زخم‌ها، خستگی زیاد و کاهش وزن. علائم دیابت نوع 2 خیلی کند ظاهر میشه. اصلا بعضی از افراد هستن که 10 ساله که مبتلا به دیابت نوع 2 هستن اما متوجه اون نشدن. این نوع دیابت رو هم میشه کنترل کرد و هم درمان کرد با داشتن سبک زندگی سالم، کاهش وزن، ورزش کردن، تغییرات در سبک غذا خوردن. اما خب این بیماری یه بیماری پیش رونده هستش و برای کنترل و درمانش نیاز به داروه. پیشنهاد میکنم اگر این ویدیو رو ندیدید حتما برید ببینید و اگر هنوز ما رو لایک نکردید لایک هم فراموش نکنید.